تیتر اول امشب: دوباره بمب‌افکن‌های بی-52 راهی خلیج فارس همزمان با گزارش فرود موشک‌های سپاه پاسداران در فاصله 160 کیلومتری ناو آمریکایی نیمیتز در اقیانوس هند. فقط 72 ساعت تا پایان زمامداری ترامپ، واشنگتن دی سی و تمام 50 ایالت آمریکا در وضعیت آماده باش. ترامپ در روز تحلیف با کدهای هسته‌ای راهی فلوریدا خواهد شد. و دقایقی پیش الکسی ناوالنی، منتقد جدی پوتین که به شکل مشکوکی مسموم شده بود، بعد از پایان دوره درمانش و با وجود خطر دستگیری به مسکو بازگشته. تصاویر زنده رو می‌بینید از فرودگاه وناکووا مسکو، جایی که قرار بود آقای ناوالنی دقایق پیش در اونجا فرود بیاد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. برنامه رو با خبر فوری شروع می‌کنیم. تصاویر زنده داریم از فرودگاه مسکو، جایی که قرار بود الکسی ناوالنی، منتقد سرسخت کرملین و سیاست‌های پوتین، دقایق پیش در این فرودگاه در غرب مسکو فرود بیاد، اما لحظاتی پیش هواپیمای حامل اون مسیر فرودگاه رو ترک کرد و همچنان در آسمان مسکو در حال چرخ زدن هست. به سمت جنوب مسکو داره میره. هنوز مشخص نیست در کدام فرودگاه فرود خواهد آمد، ولی می‌بینید در بیرون از فرودگاه تعداد زیادی از حامیان آقای ناوالنی جمع شدن. پلیس مسکو تعداد زیادی رو در دقایق گذشته دستگیر کرده. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از فرودگاه مسکو، یکی از فرودگاه‌های مسکو که قرار بود پرواز آقای ناوالنی از برلین به اونجا بیاد. فرودگاه وناکووا هست در غرب مسکو. تصاویر زنده رو می‌بینید از حامیان الکسی ناوالنی، منتقد سرسخت پوتین و کرملین. آقای ناوالنی علیرغم خطر بازداشت از برلین و بعد از پایان دوره درمان مسمومیتش به مسکو برگشته. آقای ناوالنی در این پرواز که از برلین حدوداً 3 ساعت پیش شروع شد، به خبرنگاران گفت که نگران بازداشتش نیست، چون معتقده که فردی بیگناه است. تصاویر زنده رو می‌بینید از فرودگاه مسکو، جایی که قرار بود پرواز آقای ناوالنی از برلین لحظاتی پیش فرود بیاد. این خبر رو دنبال می‌کنیم. خبرنگار ما در مسکو هم آماده باش است به محضی که جزئیات بیشتری به دست بیاد و پرواز او فرود بکنه شما رو هم در جریان می‌ذاریم. اما برگردیم به خبر اصلی برنامه. برای پنجمین بار بمب‌افکن‌های غول‌پیکر بی-52 آمریکا به سمت خلیج فارس پرواز کردند. رسانه‌های اسرائیلی نوشتن که این دو فروند بمب‌افکن امروز صبح در آسمان اسرائیل مشاهده شدند. پیشتر فرمانده نیروی هوافضای سپاه پاسداران گفته بود این هواپیماها قدیمی اند و زدن اونها کار چندانی نداره. فقط 3 روز تا پایان دولت ترامپ باقی مونده. در این زمان کوتاه احتمال از کنترل خارج شدن اوضاع و درگیری نظامی چقدر جدیه؟ در طول برنامه با کارشناسان این موضوع و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. خبرنگاران ما از اورشلیم و مسکو تا واشنگتن دی سی با ما خواهند بود. پیش از همه اما بریم سراغ اشکان صفایی، همکارم در اورشلیم و جزئیات بیشتر. بله خب فرهاد، همونطوری که گفتی صبح امروز وبسایت خبری وایلت در اسرائیل گزارش داد که 2 فروند از این بمب‌افکن‌های استراتژیک بی-52 آمریکایی بر فراز آسمان اسرائیل دیده شدند و مسیر حرکت اونها به سوی خلیج فارس بوده. این 5مین بار هست در هفته‌های گذشته که این بمب‌افکن‌های بی-52 در منطقه دیده میشن. اما بجز این بمب‌افکن‌های بی-52 ما موارد دیگری هم داشتیم که نشون میده منطقه در حال نظامی شدن هست. از جمله اینکه هفته گذشته رسانه‌های عربی گزارش دادند که یک زیردریایی اسرائیلی هم از کانال سوئز عبور کرده و گویا داره به سمت خلیج فارس میره، هرچند که مقامات اسرائیلی اون خبر رو تایید نکردن. اشکان صفایی، ممنونم از تو. در یکی از جدیدترین واکنش‌های ایران نسبت به هواپیماهای بی-52 آمریکا، امیرعلی حاجی‌زاده، فرمانده هوافضای سپاه پاسداران، در صدا و سیما از کم اهمیت بودن پرواز این هواپیماها در خلیج فارس گفته. همین روزا که مثلا هواپیمای به-52 شون میاد و میره و اینا، الان این روزا این خبرها هست. ببینید اینا ناشی از نگرانی اینهاست. اینا ترس دارن، اینا وحشت زدن. حالا هر کس هم مثلا اونا نگرانن که بالاخره ما حرکتی بکنیم و اقدامی بکنیم. اینا همه در واقع در واکنش به اقدام احتمالی ما هست. اونا نگران هستن.
با حضورشون نمیتونن کار. همین هواپیما رو که اشاره کردید دیدید چه سر و صدایی بخوام به راه بندازن و میان؟ ببین اولا این هواپیما قدیمیه، موشک خور. این B-52 به مراتب راحت‌تر از MQ-4 اون هواپیمای به اصطلاح جاسوسی امریکاست. در تحولی دیگه در رزمایش 2 روزه سپاه که در کویر مرکزی ایران برگزار شده بود، گفته شده موشک‌های بالستیک با برد 1800 کیلومتری که شلیک شدن در 160 کیلومتری ناو هواپیمابر آمریکایی نیمیتز در اقیانوس هند فرود اومدن. برای بررسی آخرین تحولات منطقه با هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی، همراه هستیم. آقای حسنیاری، اول میخوام در مورد این ادعای سپاه پاسداران که میتونه بمب افکن‌های B-52 آمریکا رو هدف قرار بده ازتون بپرسم. واقعا به نظر شما چقدر در توان نظامی ایران هست اگر بخواد چنین کاری بکنه؟ ببینید، سردار سپاه این هواپیمای پرقدرت رو اشتباه گرفته با هواپیمای خطوط هوایی مسافربری که همین فرمانده ظاهراً دستور سرنگونی اون رو داده. هواپیمای B-52 هواپیمای بسیار پرقدرتی است، هرچند از نظر سنی قدیمی است، ولی هواپیمایی است که مرتب بروز میشه و از توان بسیار بسیار بالایی برخوردار است. هواپیمایی است که میتونه در سطح بسیار بالایی پرواز بکنه و بمب‌های خود رو به طرف اهداف بفرسته. در نتیجه آنچه که سردار راجع به این هواپیما و اینکه این هواپیما موشک‌خور هست صحبت میکنه، به نظر من چندان محلی از اعراب نداره و به نوع نگرانی خود سردار رو میرسونه تا نگرانی آمریکایی‌ها رو. و الان میدونیم که دست کم اونطوری که خبرگزاری فاکس نیوز به نقل از منابع وزارت دفاع آمریکا گفته، یکی از موشک‌هایی که سپاه پاسداران به سمت شمال اقیانوس هند پرتاب کرده در نزدیکی یک ناو جنگی آمریکا فرود آمده. حالا نزدیکی که در واقع 160 کیلومتری. چقدر این واقعا میتونه تنش‌ها رو در منطقه در این چند روز پایانی دولت ترامپ بالا ببره؟ ببینید، سپاه پاسداران ظاهراً به این نتیجه رسیدی که در این روزها دولت آمریکا وارد جنگ نخواهد شد و موقعیت مناسبی به دست آورده که به دولت بعدی آمریکا خط و نشون برای اون دولت خط و نشون بکشه و به نوعی مجبور بکنه دولت بایدن رو که رفتاری متفاوت با رفتار دولت ترامپ در مورد جمهوری اسلامی داشته باشه. ولی از اونجایی که 4 مشکلی رو که ترامپ با جمهوری اسلامی داشته، 4 مشکلی هستن که دولت بایدن هم به اونها اشاره، دولت آتی بایدن هم به اونها اشاره کرده، در نتیجه نمی شود انتظار داشت که تفاوت عمده‌ای در مورد این 4 مسئله بین دو دولت خواهد شد و به نظر من تنش‌ها بالاست و همونطوری که گزارشگر شما اشاره کردن، این تنش‌ها میتونه به نتیجه بسیار بسیار مشکلی برسه. یعنی اینکه برخورد نظامی بین دو کشور تنها کافی است که سپاه اشتباهی صورت بده و به یکی از این ناوهای آمریکایی حمله بکنه که در اون صورت وارد فاز جدیدی از تنش‌ها بین جمهوری اسلامی و آمریکا خواهیم شد که خب اون عواقب بسیار وخیمی خواهد داشت. ممنونم از شما هوشنگ حسنیاری، کارشناس مسائل نظامی. فقط 3 روز مونده به مراسم تحلیف جو بایدن، 46مین رئیس جمهوری آمریکا، واشنگتن دی سی و تمام 50 ایالت آمریکا در آماده باش کاملا. تدابیر امنیتی به بالاترین سطح رسیده و حتی بعضی ایالت‌ها وضعیت اضطراری اعلام کردند. هواداران ترامپ هم دوباره به خیابون‌ها آمدن. این روهای امنیتی در مورد به خشونت کشیده شدن دوباره این تجمعات هشدار دادند. آرش علایی خبرنگار ما از واشنگتن دی سی با ماست با تازه‌ترین آرش. ببین، بلوک‌های سیمانی، فنس‌های فلزی فولادی، سگ‌های پلیس الان همه در واشنگتن دی سی حضور فعالی دارن. آمریکا 25,000 گارد ملیش ریخته اینجا. یک شهر شبیه یک شهر نظامی شده. همین چند ساعت پیش که من در خیابون راه میرفتم، نزدیک همون کاخ سفید و کنگره، بین کاخ سفید و کنگره پر است از ایست بازرسی. اما باز هم با همه این تفاصیل دیروز 1-2 ساعت بعد از برنامه تو فردا جان، پلیس گزارش داد که یک شهروند ویرجینیا رو با یه ماشین پیکاپ در حالی که 2 تا دونه اسلحه داشته و 500 تا گلوله و داشته چرخ می‌زده تو منطقه دستگیر کرده و این خودش نشان دهنده این هست که گروه‌هایی که
به گروه‌های دست راستی نژاد پرستی در آمریکا نزدیک هستند چه جسارتی دارند که در طول تمام این مدت با حضور این همه مأمور مسلح نیروهای گارد ویژه باز هم با این جسارت در روز روشن با اسلحه و گلوله هاشون در خیابون قدم میزنن. روی ماشین ایشون یه استیکری نوشته شده بود که گفته بود اگر خواستن اسلحه تا از شما بگیرن اول گلولت رو بهشون بده. ممنونم از سارش علی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. الکسی ناوالنی منتقد سرسخت کرملین و سیاست‌های پوتین که برای درمان مسمومیتش به برلین رفته بود دقایقی پیش به مسکو برگشت. تصاویر زنده رو می‌بینید از فرودگاه وناکووا، جایی که قرار بود هواپیمای آقای ناوالنی در اونجا فرود بیاد، اما دقایق پیش برد فرودگاه شرمتیوو در شمال روسیه، در شمال مسکو اعلام کرد که پرواز او که از برلین برخاسته بود در این فرودگاه به زمین خواهد نشست. بررسی‌های یک گروه از روزنامه‌نگاران تحقیقی نشون میده که دست کم 8 مأمور اطلاعاتی روسیه در مسموم کردن آقای ناوالنی دست داشتن. تصاویر زنده رو می‌بینید از فرودگاهی که قرار بود پرواز آقای ناوالنی در اون فرود بیاد اما تغییر مسیر داده. مصدق پارسا خبرنگار ما در مسکو آماده باش. از مصدق از تازه‌ترین ها بگو چه می‌دونیم در مورد بازگشت او؟ در مورد بازگشت الکسی ناوالنی تا همین لحظه هم که من چک دارم اطلاعاتی است که گفتی فرداد، یعنی پرواز منتقل شده به فرودگاه شرمیتوو. دلیل رسمیش گفته شده که بارش سنگین برف بوده در فرودگاه وناکووا، ولی خیلی از پروازها امروز نشست کردن در این فرودگاه. زمان نشست در شرمیتوو حدود 2 ساعت و 15 دقیقه دیگه اعلام شده که خیلی زمان دیر هست. مشخص نیست که آیا اشتباهی در این تابلو رخ داده و یا واقعا 2 ساعت دیگه هم این هواپیمایی که قرار بود 40 دقیقه پیش نشست بکنه در فرودگاه وناکووا قرار است در آسمان مسکو بی سرنوشت بچرخه، به دلیل اینکه فرودگاه وناکووا تعداد زیادی از هواداران آقای ناوالنی را شاهد بود که جمع شده بودند، شعارهای بر علیه ولادیمیر پوتین و دولت روسیه سر دادند و پلیس هم برخی از اونها را بازداشت کرد. در میان اون شلوغی یک باره هواپیما مسیر خودش را به سمت شمال مسکو و فرودگاه شرمیتوو تغییر مسیر داده و حالا باید منتظر ماند که 2.5 ساعت دیگه، حالا چیزی کمتر از 2.5 ساعت دیگه این هواپیما در شرمیتوو نشست بکنه و چه اتفاقی برای این هواپیما خواهد افتاد. تا هنوز کسی نمیدونه. تقریبا در روسیه یک فضای جدید خبری ایجاد شده و همه منتظرن تا بدانن سرنوشت الکسی ناوالنی که بعد از مسمومیتش برای اولین بار به روسیه میآید چه خواهد شد و پرواز او چگونه در مسکو نشست میکنه و چه واکنشی از سوی دولت روسیه به همراه خواهد داشت. مصدق پارسا در مسکو، ممنونم از تو. ما این پرواز رو همینطور دنبال خواهیم کرد، به محضی که فرود بیاد شما رو هم در جریان میذاریم. خب چند خبر مرتبط با ویروس کرونا. در شهر تیانجین چین اعلام شده که ویروس کرونا در 400 جعبه بستنی فروخته شده پیدا شده و شرکت تولیدی این بستنی هم بعد از این خبر پلم شده. مقامات چینی میگن ترکیب این بستنی ها در اوکراین و نیوزیلند تولید شده. حدود 1 سال پیش بود که اولین مورد ویروس کرونا در چین شناسایی شد. در ایران مینو مهرز، عضو ستاد ملی مقابله با کرونا در ایران، امروز گفته هر کشوری هر نوع واکسن تایید شده‌ای که داره و موثره باید مورد استفاده قرار بگیره. این در حالیه که علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی در روزهای پیش گفته بود ورود واکسن‌های آمریکایی و بریتانیایی ممنوعه. ستاد مقابله با کرونا در ایران همچنین گفته در انتظار 16,800,000 دوز واکسن خارجی از طریق برنامه کوواکس. سخنگوی این ستاد با اشاره به پرداخت 52 میلیون دلاری برای خرید واکسن خارجی از طریق این برنامه گفته با این مبلغ حدود 16,800,000 دوز برای 8,400,000 نفر واکسن خریداری شده که در حال حاضر در انتظار دریافت این میزان دوز تا 2 ماه آینده هستیم. همزمان رئیس انجمن پزشکان عمومی در ایران به وزیر بهداشت نامه‌ای نوشته و گفته با کمال تعجب پزشکان عمومی از اولویت دریافت واکسن در ایران خارج شدند، در صورتی که 80% مواجهه اولیه بیماران کووید 19 با پزشکان عمومیه. نامه‌ای که روی دیوار می‌بینید همین نامه‌ایه که یک نسخه از اون هم در اختیار ایران اینترنشنال قرار گرفته. محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی اجتماعی از واشنگتن دی سی، با ماست. آقای عطاری، به نظر شما توجیه این یا دلیل این که پزشکان عمومی رو از لیست اولویت خارج کردن چیه؟ خب اجحاف و تبعیض بر علیه پزشکان عمومی مسئله
جدیدی نیست. از زمان وزارت آقای مرندی شروع شد و روز به روز این فشارها و این تبعیض‌ها داره بیشتر میشه و ما این رو در تعیین تعرفه ها و اختلاف بسیار زیاد اون بین پزشکان عمومی و متخصصینی که تنها 2 یا 3 سال اختلاف تحصیلی داریم میبینیم. اما مسئله کرونا مسئله پزشکان عمومی و متخصص نیست، مسئله برخورد با یک پاندمی هست. باید توجه داشته باشن و این نشان از عدم یک برنامه‌ریزی درست علمی برای مواجهه با این هست، به دلیل اینکه پزشکان عمومی بخصوص در شهرهای غیر از تهران و مشهد و تبریز و اصفهان در بقیه شهرها خط مقدم اول درمان و بهداشت هستند. اول مواجهه بیمارانی که بدون علامت هستند با همین پزشکان هست. پزشکان عمومی روزانه بین 3 تا 4 برابر متخصصین مواجهه با بیمار دارند. اینا نشون میده که وزارت بهداشت در واقع این سنگ رو انداخته وسط تنها به دلیلی که یه مقدار پزشکان رو مشغول بکنه، در حالی که اصلا خبری از ورود واکسن هنوز نیست. ممنونم از شما محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی اجتماعی از واشنگتن با ما. امروز صبح خودروی 2 قاضی زن در کابل مورد حمله قرار گرفت و کشته شدند. کاردار آمریکا در کابل راس ویلسون از طالبان خواسته تا دست از چنین اقداماتی که به گفته او جهان رو خشمگین و صلح رو به خطر میندازه بردارن. طالبان البته میگن حمله به 2 قاضی زن کار اونها نبوده. هفته پیش هم در حمله به نظامیان زن در مزار شریف 3 نفر کشته و 2 نفر مجروح شدند. محمد شفیق همدم، تحلیلگر مسائل افغانستان از واشنگتن دی سی با ما. آقای همدم، چه پیامی داره میده؟ حالا طالبان البته گفتن که مسئولیت این حمله رو نمیپذیرن، ولی حملات این چنینی کم نبوده. چه پیامی داره میده به آمریکایی ها در حالی که در دوحه قطر در تلاش هستند که به صلح برسن؟ البته حمله به قضات افغانستان و قاضیان خبر نو نیست. 10 قاضی در افغانستان توسط گروه‌های تروریستی به شمول طالبان از بین رفتند، اما در این قضیه طالبان آشکاری موضوع را رد کردند و دست داشتن این قضیه رد میکنند. در این حال دیروز در عین زمان اینا پذیرفتند که حملات متعدد در هلمند انجام دادن و امروز پذیرفتند که یک شهروند افغانستان در شهر کابل از بین بردن. طالبان به خاطر گرفتن مسئولیت البته خجل نیستن. هرگاه کدام جنایتی رخ بده با دست بالا میگن چنین کار را کردن. اما در این قضیه چون حکومت افغانستان و سفارت آمریکا عکس العمل متفاوت داره، فکر کنم موضوع بیشتر سیاسی است تا اینکه فکر کنم شورشی یا هم موضوع امنیتی باشه. در ضمن با تاسف که نشان دهنده هم است که حکومت افغانستان به خصوص مقامات امنیتی در کابل برای فراهم نمودن امنیت به مقامات حکومتی ناکام ماندن. ممنونم از شما محمد شفیق همدم، تحلیلگر مسائل افغانستان. شاید شما هم شنیدید که میگن دنیا دست پولداراست. خب آمار و اطلاعات هم همین رو میگن، اما در عوض گزارش‌های سازمان ملل و بعضی از نهادهای دیگه هم میگن اختلاف بین ثروتمندان و فقرا توی دنیا و بین کشورهای ثروتمند و فقیر داره روز به روز بیشتر میشه. اینها ثروتمندترین میلیاردرهای جهان در سال 2020 هستند که مجله معروف فوربس اطلاعاتشون رو منتشر کرده. اگه یه نگاهی به نقشه جهان بندازیم میبینید که بیشتر پولدارها توی ایالات متحده زندگی میکنن و البته بعدش در چین. بر اساس همین آماری که فوربس منتشر کرده، حوزه فعالیت اغلب میلیاردرهای پردرآمد توی فناوری مثل مالک شرکت آمازون یعنی آقای جف بیزوس و اینها هم ثروتمندترین زنان جهان هستند که اگر اسمشون رو نشنیده باشید اسم شرکت‌هاشون رو لابد شنیدید، البته به استثنای آمازون که همسر آقای جف بیزوس هست و همینطور شرکت‌های دیگه مثل والمارت. 22,153 میلیاردر تو دنیا هستن که از همه پولدارترن و ثروت اونها به اندازه 60% مردم دنیاست. توی بعضی از کشورها به خصوص اروپای شمالی و سوئیس یک سری سیاست‌های اقتصادی و اجتماعی وجود داره که شدت اختلافات طبقاتی رو با بالا بردن خدمات رفاه اجتماعی کنترل میکنه. یکی از اون ابزارها طبیعتاً مالیات، اما یک گزارش اخیر سازمان ملل میگه که در تمام کشورها مالیات بر ثروت از 66% در سال 1981 به 43% در سال 2018 سقوط کرده. این هم مناطق مختلف جهان بر اساس میزان ثروت ملی همطور که روی نقشه می‌بینید، آمریکا به تنهایی 29% و اروپا 25% ثروت کل جهان رو در اختیار دارن.
امید معماریان روزنامه‌نگار از نیویورک با ماست. آقای معماریان، بارها و بارها در گزارش‌های مختلف از جمله همین گزارش سازمان ملل در مورد نگرانی از این افزایش طبقاتی در واقع بین فقرا و ثروتمندان میشنویم. به یاد دارم یک موقع خانم تاچر میگفتش که شما دوست دارید اختلاف اینجا باشه به جای اینکه اختلاف اینجا باشه. سوال من از شما این هستش که چقدر این اختلاف طبقاتی باعث نگرانی هست، یا اینکه همه با هم ثروتمند بشیم، حالا بعضی‌ها خیلی ثروتمندتر بشند اشکالی نداره؟ قطعاً باعث نگرانی بسیار زیادی هست این فاصله طبقاتی و اینکه به هر حال قشرهای پایین‌تر نمیتونن که مایحتاج خودشون تامین بکنن و از حقوق اولیه برخوردار باشن. این به هر حال باعث مشکلات خیلی زیادی خواهد شد. همین الان در آمریکا به طور مخصوص که شما اشاره کردید که 29% ثروت جهان در اینجا هستش، ما می‌بینیم که میلیون‌ها نفر بی خانمان وجود دارن. میلیون‌ها نفر نمیتونن که سه غذای روزانه در واقع تامین بکنن و محتاج این هستن که کوپن غذا بگیرن. ما شلتر داریم، پناهگاهی داریم که افراد مجبورن برن اونجا شب بخوابن یا غذاشون ببرن و نارامی‌های اجتماعی داریم. می‌بینیم که چقدر داره سرباز میکنه و به شکل‌های مختلف طبقاتش رو در کشور می‌بینیم. در عین حال مثلا همین آقای جف بیزوس مثلا که یک میلیاردر هستش، ثروتمندترین مرد جهان هست، ایشون مالیات بر درآمدش از من کارمند میتونه کمتر باشه. بنابراین این برداشتن مقرراتی که باعث میشه که افراد در حال بتونن که مشارکت، یعنی ثروت خودشون رو توزیع بکنن. و موضوع دیگه بحث مالیات و مقررات و برداشتن، شما اشاره کردید، برداشتن بخشی از مالیات برای ثروتمندان باعث میشه که شکاف بیشتر بشه و این هیچ وقت ثابت نشده که این پولی که اینا بیشتر میگیرن و مالیاتی که نمیدن برمیگرده به چرخه تولید، مسئله که آمریکا همیشه باش مواجه بوده. ممنونم از شما. امید معماریان روزنامه‌نگار در نیویورک با ما. برگردیم به خبر فوری که اول برنامه بهتون گفتم. لحظاتی پیش فرودگاه شرمتیوو اعلام کرد که پرواز آقای الکسی ناوالنی در این فرودگاه به زمین نشسته. این پرواز از برلین شروع شده بود و علیرغم اینکه قرار بود در یک فرودگاه دیگر در غرب مسکو فرود بیاد، به یک فرودگاه دیگر رفت. بریم به خبر دیگر. قائان ساری آیدین، کارشناس مسائل اقتصادی و استراتژیک، در یک مصاحبه تلویزیونی گفته که رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه قصد داره ارتشی مشترک از کشورهای ترک زبان رو تشکیل بده و قراره تشکیل این ارتش توران رو در آبان ماه اعلام کنه، چیزی مشابه به ناتو. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌المللی از ازمیر ترکیه با ما. آقایی، چقدر به نظرتون این حرف جدی هست و اگر چنین کاری بکنه شامل چه کشورهای خواهد شد؟ ببینیم، ایده برقراری اتحاد بین کشورهای عمدتاً ترک زبان آسیا مرکزی و قفقاز جنوبی و خود ترکیه ایده جدیدی نیستش. تقریبا از همون فروپاشی جماهیر شوروی این ایده مطرح بوده. سال 2009 شورای ترک یا شورای همکاری کشورهای ترک زبان با عضویت ترکیه، آذربایجان، قزاقستان و قرقیزستان رسما تشکیل شد در نخجوان. هدفش هم افزایش همکاری در تمام سطوح بوده. ازبکستان 2 سال پیش عضو همین به عضویت دائم همین شورای ترک در اومد. اما اون چیزی که در واقع ایده تشکیل ارتش توران که در واقع بهش ناتوی ترکیه هم میگن که در برخی از رسانه‌های ترکیه مطرح شده، من فکر کنم به 3 تحول عمده ربط داره. یکی که سفر آقای هولوسی آکار وزیر دفاع ترکیه بود در حدود 3 ماه پیش به قزاقستان و ازبکستان. اونجا اسناد همکاری نظامی بسیار گسترده‌ای رو، همکاری نظامی، امنیتی و دفاعی امضا کرد. در همون سفر در بحبوحه جنگ قره باغ شکل گرفت. جنگ 44 روزه موجب به پیروزی جمهوری آذربایجان با کمک مستقیم نظامی ترکیه شد. برداشت‌ها در موردی که ممکنه در واقع تقویت بشه رو بیشتر تقویت کرد. و سومین دلیلم در همون در واقع بحبوحه اون جنگ روزنامه‌های ترکیه اومدن اینو مطرح کردن. خود آقای اردوغان یک واژه بسیار مهمی رو به کار برد به نام کیزیل الما، یعنی سیب سرخ، یعنی یک آرمان و هدف فرامنطقه‌ای که میتونه منطقه قفقاز جنوبی رو با آسیا مرکزی رو در بگیره. مطمئن نیستم چقدر عملی باشه، در حد رتوریک است فعلا، اما این رو مطمئن هستم که ترکیه در صدد ایجاد یک محور ژئواستراتژیک از اوکراین تا قفقاز جنوبی و آسیای میانه است. هدفش هم بالانس روسیه و ایزوله کردن ایران و در جنوب بالانس همکاری با روسیه و ایران برای مقابله با آمریکا. ممنونم از شما حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل از ازمیر ترکیه با ما. برگردیم دوباره به مسکو، جایی که الکسی ناوالنی دقایق پیش در یک فرودگاه دیگر، فرودگاهی که قرار نبود در اون فرود بیاد، به زمین نشست. آقای الکسی ناوالنی از حدود 5 ماه پیش که دچار مسمومیت شده بود توسط سم نوویچوک، سمی که در اتحاد جماهیر شوروی
توسط ارتش این کشور تهیه شده بود در برلین سپری می‌کرد زمانش رو، در اونجا تحت درمان بود، در کما به برلین منتقل شد و علی‌رغم اینکه خطر دستگیری او وجود داره، آقای ناوالنی یکی از منتقدان جدی ولادیمیر پوتین و کرملین به مسکو برگشته. حالا قرار بود که او پیشتر در فرودگاهی در غرب مسکو فرود بیاد، اما به فرودگاه بسیار شلوغ‌تر شرمتیوو در شمال مسکو رفته، جایی که 4مین فرودگاه مسکو هست. 4 فرودگاه داره، این یک در واقع شلوغ‌ترین فرودگاه مسکو هست در شمال این کشور. اینکه آیا مقامات روس او رو دستگیر خواهند کرد یا نه سوال بزرگی هست، اما میدونیم که در ساعت‌های گذشته حدود 200 نفر از طرفداران آقای ناوالنی در فرودگاه منتظر ورود او بودند که طبیعتاً به خاطر تغییر مسیر پرواز دیگه او رو ملاقات نخواهند کرد. تعدادی از این طرفداران دستگیر شدند. بعضی از اونها در فرودگاه مسکو فریاد می‌زدند، خطاب به ماموران پلیس و اونها رو فاشیست خطاب می‌کردند. تصاویر زنده رو می‌بینید از فرودگاه فرودگاه مسکو، جایی که قرار بود آقای ناوالنی در اون فرود بیاد، اما با تغییر مسیر به فرودگاه دیگر، فرودگاه شرمتیوو در شمال مسکو رفته. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب و با زیرنویس هم دنبال کنید. تا فردا، بدرود.